امروز 15 مرداد 99 ساعت 14:36 و این نوت را از فایلی جداگانه که لحظاتی پیش نوشته باز کردم میآورم در زیر. بعد از ترجمه قسمتی فرانسه زبان از کتاب پنجمم، این بار فایلی باز کردم برای ذخیره کردن جداگانه این نکته. خط اول را به زبان فرانسه نوشتم در آن فایل و در زیر به فرانسه هم خواهم خواندش برای شنونده کتاب ششمم، اوتو رفرانس اوتو دسکریپسیون دو لانستان. صفحه 34 کتاب پنجمم، همانند جمله‌ای که حیا آن را پایان می‌دهد. 2 نقطه. جمله در هر کلمه‌اش تکرار می‌شود و در کلمه آخر بالاترین تعریف از دیگر صورت‌های جمله کلمات قبلی هر کلمه را بیان می‌کند. در کتاب پنجمم یا کتاب چهارمم نوشته شده است این تکرار صورت‌ها که یک جمله را پدید می‌آورند. همه یکی و یکی از همه عبور می‌کند. چه چیزی عبور می‌کند و برای عبور را پدید می‌آورد؟ یعنی صورت‌ها را، یعنی هر کلمه را. معناست و معنا با این صورت‌ها، با این تکرار منطق خود را می‌نمایاند. ترجمه متن فرانسه زبان. یک تفسیر مینیمالیست. دوست دارم حالا تفسیر کنم مثال‌های آورده شده را در بالا از طریق کمتر شگفت زده برای روح، منتها بیشتر روانشناسانه. حتی اگر تفسیر من مینیمالیست دلایل نهایی را توضیح نمی‌دهد. گذشته از این بار با رجوع به یونگ است که مثال اول رویای مردن شوهر که 2 نفر را در بر دارد با یک رابطه بین فردی میتواند در نظر گرفته شود، به مانند یک انتقال فکری در گیومه بنیان شده در روی شهود، زنده تر نزد برخی افراد که نزد باقی. این انتقال میتواند مقایسه شود با غریزه بعضی حیوانات که پیش بینی میکنند آتش سوزی های جنگل را. میدانیم برای یونگ بازنمایی کهن الگویی اینجا طبیعتی اونریک یعنی سایه‌وار، یک شهود غریزه در مورد خود غریزه می باشد. پایان انتقال از آن فایل. همین روز 15 مرداد 99 دقایق پیش قسمتی که در مورد اتصال‌ها با واژه نه خط تیره واو خط تیره واو نامیده‌ام را. اینها 2 واژه مختلف هستند. نه خط تیره نه و واژه بعدی که خواندم را در متن فرانسه زبان در کتاب پنجمم در مورد سنکرونیسیته نزد یونگ را ترجمه کردم و در زیر می‌آورم. پس این 2 واژه من در مورد ارتباط بین سوبژکتیو است و جالب است در این لحظه به یاد تز خودم می‌افتم. به مابین مبدل شدن و نام این ارتباط نامی است برای ارتباط مابین‌ها با یکدیگر. همچنین در این لحظه مرا می‌برد 2 واژه در زیر به قول پیوست را بایستی یافت، جمله دولوز، و 2 واژه در زیر روند پروسس انجام این کار است، پیوست را یافتن. ترجمه. دز سنکرونیسیته محروم از اجزای متافیزیکی خود به نظر می رسد یک جریان برای تحقیق به دست می دهد. آیا معادل تئوریک نیست برای بعضی روابط انتروسوبژکتیو همانند آنهایی که نامگذاری شده‌اند ایدانتیفیکاسیون پروژکتیو، ایدانتیفیکاسیون انتروژکتیو و به طور عمومی‌تر حقایق ایدانتیفیکاسیون. در زیر مفهوم ایدانتیفیکاسیون برایم مهم است در مورد یونگ در ارتباط با موضوع سنکرونیسیته. در زیر شایدم در بالا گذری که خواندم. در نمونه دوم داستان زندگیم به زبان فرانسه در مورد تجربه نفسانیم نوشته بودم بایستی ایدانتیفیکاسیون را کنار می‌گذاشتم، بیرون می‌آمدم از آن، چون در غیر این صورت نمی‌توانستم در هستی وارد شوم تا با هستی‌های دیگر اتصال بیابم. اتصال لولا افتادن حال ضروری بود، نه ایدانتیفیکاسیون که به یک زندان مبدل می‌شود در صورتی که یک گذر نباشد.
ساعت 16:46. این دو خط را از کتاب پنجمم در اینجا می آورم چون در مورد پروسس ایدانتیفیکاسیون است. ترجمه از فرانسه به فارسی. خطوط زیر هم از ایدانتیفیکاسیون و هم معنای دوپیسیشیسم به عنوان مکمل بودن آن نوشته است. ترجمه: دوپیسیشیسم در تشابه در معنا مکمل به پروسس های ایدانتیفیکاسیون متعلق به پروژکسیون می توانند همچنین یک توضیح باشند از طریق این اصل، در حالی که مطابقت ها می توانند به قابل فهم مبدل شوند بدون رجوع به یک جزء متافیزیک، در همان حال که نتیجه یک معناست که فرد به آنها اعطا می کند، مانند مثال تجمع پرندگان که همسر بیمار تفسیر می کرد، آن را به مانند یک پیام که برای او فرستاده شده است. همین روز و ساعت 18:21 دقایق پیش جمله‌ام در من طنین انداخت در پیامی که برای دوست قشقایی‌ام امروز ارسال کردم. این جمله: مابین شدن شهره، بار دیگر مابین بودن واقعه سنکرونیسیته واقعیت زندگی، علامت تعجب و بخشی از آن پیام در بردارنده این جمله این خطوط هستند. زمان rétrograde سنکرونیسیته در کتاب چهارمم نوشته شده است بدون این نام‌ها. اشتراک مامغان است بین ایران گذشته شهره ایران آینده. ایران گذشته خط تیره شهره ایران آینده که شهره آن را نخواهد دید، که ایران نسل‌های بعدی است. ایران گذشته تمامی ایران است از ازل. مابین شدن شهره، بار دیگر مابین بودن واقعه سنکرونیسیته واقعیت زندگی، علامت تعجب. شهره باز هم به مابین مبدل می شود که نوشتم. یعنی چه؟ یعنی اینکه به جزء مبدل شدن، پروسس عبور است. جزء شدن با پیوند خوردن در جزءهای دیگر، عبور است از کل، از همه. حرکت کل است که من که جزء می شوم هر بار را پدید می آورد. حرکت من پیوند می خورد با حرکت کل. به این دلیل است که یک جمله طنین می اندازد. طنین در گیومه. آن جمله یک جمله یک کل است. در صفحه نوشتم که زندگی مابین در مابین در مابین هاست. 3 نقطه نامحدود. پروسس شدن بایستی این باشد نزد ژیل دلوز. با و در هر بار جزء شدنم پدید می آیم هر بار پس هستم. پیام ارسالی من در مورد حسی است که گسترده شده بود دیروز در آن مدتی که از پیامم در اینستاگرام می‌گذرد برای نوید پخش کتاب‌های صوتیم در یوتیوب به زودی. اشتراک به عنوان واژه و به یاد خانم عاطفی در پیامی که اینستا قبول نکرد به دلیل طول آن، دیروز به حس ادای دین مبدل شده بود و همچنین در قبال مسئولین بلند مقام و غیره ایرانی که جزئی از ایران هستند در نبودشان. همین روز ساعت 18:54 خوانش متنی که یک تحقیق دانشگاه سوربن است را دقایق پیش شروع کردم. همان متنی که به دلیل واژه متأثر شدن مرا جذب کرد. خطوطی از آن را خواندم و دقیقاً از آنچه می‌گذرد در من، برای من و نوشته امش در بالا می‌گوید. نوشته‌ام که مدام به مابین مبدل می‌شود. همین اساس است. مفهوم ترانسدوکسیون یکی از اساس این پروسس است. در این نوشته تحقیقی که تیتر زیر را دارد و نام محقق entre سیموندون و دولوز، بین سیموندون و دولوز، فیلسوفی معاصر، تحت مدیریت آقای لپوژات، 2014-2015 مستر هست. پایان نامه مستر 2 هست. امروز هفته اوت است و در زیر قسمت‌هایی از خوانش پروازی خود از تحقیق بالا را از 6 اوت تا دیروز آوردم. می‌خواهم نکاتی را بنویسم حاصل از این خوانش. منتها اول آنچه لحظاتی قبل از بیدار شدنم
و هنگام بیدار شدنم تکرار میکردم پری روز بود، بیدار شدن از خواب صبح. 2 نقطه. من یک قطب هستم. به حد میدانستم که قطب هستم، منتها آگاهی جدید بود و بایستی پیامی میداشت. شاید یکی از پیامهایش خوانش این تحقیق فرانسه زبان باشد و دیگر پیامها یکی از آنها لحظاتی پیش فراهم شد. 2 نقطه. من یک قطب، یک هتروژن هستم و قطب دیگر، هتروژن دیگر سرنوشت من است و به زبان یونگ سرنوشت به کهن الگوست. دقایقی پیش سپس با خودم گفتم این است معنای یکی از تفسیرهای جمله هانری کوربن، اینکه سرنوشت هر کس قبل از به دنیا آمدنش وجود دارد. به دلیل خوانش تحقیق فرانسه زبان آورده شده در این متن دیشب با خودم گفتم به حد انسان یک هتروژن است، چون از 3 مرتبه پدید آمده است. حقیقت متشکک است: بدن، نفس، روح، که نفس را غرب از فلسفه حذف کرده است با خسارات بسیار مهم و یونگ در کتابی نوشته است غرب به دنبال دستیابی دوباره به این حوزه است و دلیل رجوع به پیشگو و جریانات مختلف روانشناسی که جستجوی شناختی در مورد نفس است را نام برده بود. نکته دیگر در رابطه است با سوال من در مورد معنای تعویق. در کتاب 5 آن سوال را مطرح کردم و پاسخهایی آوردم. در متن فرانسه زبان تحقیقی که خوانشی پروازی از آن دارم از دفازاژ به معنای گسترده شدن وجود فرد در پروسس شدن او نوشته شده است و به حد در رابطه است با مطابق نکردن با خود که در همان متن نوشته شده است به دلیل هتروژن بودن انسان. البته آنچه اساسی است واقعه است که زمینه‌ای، شدتی، تانسیونی پدید می آورد برای اینکه یک قطب هتروژن قطبی را جستجو و جذب کند از نوع هتروژن. واقعه که واقعه‌های متصل به هم هستند. برای پدید آوردن تعویق، اضطرابی که دفتر ابلاغ پدید می آورد در مراجعه کننده، بایستی رجوع مجدد نمایم برای دارا شدن یک مأمور ابلاغ و همراهی او برای ابلاغ حکم دادگاه به مجرم با شناسایی کردن آدرس مجرم. ساعت 7:30 صبح بایستی دادسرا باشم، منتها آیا دادسراها 1:08 باز نیستند؟ سال 98 ساعت 8 بایستی در همین دفتر برای انجام همان کار می بودم، ولی ماه رمضان بود و 8:30 در دادسرا باز می شد. از مأمور انتظامی در بیرون از دادسرا همون روز سوال کردم. از قصد به من گفت 8 اینجا باشم و پاسخ مثبت بود. رئیس دفتر ابلاغ به من گفته بود 8 اونجا باشم. این نکته را بیان کنم در این کتابم که خوانش‌های من پروازی شدند به دلیل تجربه نفسانیم که مرا به سطح آورده است. سطح در گیومه، چون از استدلال مفهومی مرا فراتر برده است که در صفحه آن را عقل مستفاد نامیدم. واژه هاشم رضی برای بیان این خصوصیت در کتابش به نام حکمت خسروانی. چندین نکته در این متن فرانسه زبان یافتم، از جمله اهمیت منفی که آنتیتز نام دارد. در این متن فرانسه برگرفته از کتاب یک خانم است که ساحت دیگر این منفی را سرشاری پتانسیل ها معنا کرده است. مرا برد به تفکر یاکوب بومه که یک متفکر آلمانی او را اولین فیلسوف آلمانی نامیده است. در صفحه نوشتم بومه طبق بیان متن فرانسه زبان بر آنتیتز بیان کرده بود برای به وجود آوردن ترکیبی که حاصلش وحدت است در سطحی بالاتر از سطح آن ترکیب. همین نکته از کتاب آن خانم در این تحقیق فرانسه زبان آورده شده است که پروسس شدن انسان دیالکتیک و سنتز نیست که یک پارچگی غایتش باشد و بس داده شده است که آن را ترجمه خواهم کرد و از جمله از نکاتی که پروسس شدن را هم معنا با بینش دولوز و سیموندون می باشد جملاتی است که از صورت جلسه دفاع دکترایم در این متن آوردم. 2 جمله من از متن تحقیقم و تفسیر آنها توسط تنها زن ژوری دکترای من. جالب بود که بینش من در مورد محدود بودن دید این خانم به دلیل رجوع دادن من به
به خواندن نوشته‌های هایدگر بار دیگر نمایان شد. این متن فرانسه زبان از محدودیت تفکر هایدگر نوشته است. بینش دیالکتیکی پروسس شدن یا پروسس هستی فرد را از هستی‌اش جدا می‌کند، در حالی که پروسس شدن که من همچنین آن را بیان کردم در همان تحقیق دکترا اتوبیوگرافیک نامیده شناخته شد توسط تنها زن ژوری من. در پروسس شدن من به معنای دولوز و سیموندون حرکتی هستی سرنوشت فرد نتیجه بار دیگر و نامتناهی بودن پروسس تفردیابی اوست. سری‌های ناهمجهت اصطلاح دولوز در مورد چگونگی این پروسس تفرد و در مورد حاصل آن. انسان یک بار برای همیشه به وحدت نمی‌رسد. در این صورت انسان یک هوموژن است. هوموژن پدید آمده و به دنبال دستیابی به دنبال هوموژنس برای بودن. برعکس انسان هتروژن است و وحدت وجودی که به آن دست بیابد لحظه ای از پروسس شدن اوست. آنچه برای من جالب است در این تحقیق فرانسه زبان و فکر کنم برگرفته از کتاب همان خانم است این است که تفاوت فرد و لتر یعنی هستی که روح هم می شود معنا کرد را نوشته است و نکات مهم دیگر که در متن ترجمه خواهم کرد. آن خانم نوشته است فرد یک لحظه از لتر یعنی هستی از هستی است. اساس این هتروژن بودن انسان و وجودش را تمایز دو زمان آفاقی و انفسی می‌دانم. فرد به زمان آفاقی ربط دارد و لتر هستی به نفس زبان انفسی و روح بخش سوم حقیقت متشککی است که هر فرد یک حقیقت متشکک است. در کتاب هانری کوربن به نام تاریخ فلسفه اسلام این حقیقت متشکک برای بیان هر فرد نوشته شده است و سلایه بودن این حقیقت محققی که آن را عنوان کرده است نام برده شده است و نامش را به یاد ندارم.